الو السلام علیکم. او خوردول انیه هیچ نمونده او خوردول نمونده خو خیر یک 3 بوتل تو بور کو ما مای مالی خب اثر خدا او ما یک 3 بوتل او بور کو چه منیر که است که پالچی ماشی بوشه رنی خطاب رو بیتسی ولا خط نکو دا شاید گناه میده آیا جمون ده بده کوسته خدای نرمار میگه اسی روز بر ما خراب او نما ده بیا بوده کسی بالچی او از خاگا ما خوردو نه شما ایش تو خناو شما پای دلیل هو شكل خدا دري دي هو شكل دي سال كده تري دخل شمو است خیال دیگار ده چه من نکی نمی او گناه میده او گناه میده هذا المختار هذا مشي ماما راس من الخيار او خزنك من زمان هذا ماما شاهد راس ما غلط من زمان وها جماعه بنكو الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ما نادر حسین نادان از احساس چینل در خدمت شما باز یک دفعه حاضر هستی. برارا خوارا مادرا امروزنا ویدیو از مو مقصد چینمی است که او خرج کدو به انتها گناه داره. امیرا از بزرگای از مو تمامی تا امروز گفته که می او خرج کدو فالتو بسیار گناه میده. در خانه خوارا از مو مادرا از مو دختر از مو یا زن از مو یک کوبره که یک دنه بالچی مشره جبکه پیش تو قبله خانه کوک است بیچارگو اگر برمیشان خراب شونه یعنی نه او خوردو و وضوی خونه داره دیگه مو باید تمامی مو می احساس رکنی تمامی مو که می آوره فالتو خرج نکنی بسیار احتیاط کنی. اور دومی دیگه هر کدام شم که میر گوش کردین برای مهربانی سبسکرایب کین لایک کین شیر کین تاکي امی پیغام از مو بخشی تمام برسه. والسلام.